این ویدیو برای خود من 2 تا کار کرد. چیزایی که این تو میگم هم باعث شد که نگاه من درباره قرون وسطا و تاریخ اروپا اصلاح بشه و هم کمک کرد یه نظریه مهم رو درباره تاریخ ایران بهتر بفهمم. امیدوارم که برای شما هم همین 2 تا کار رو حداقل بکنه. قرون وسطا یا سده‌های میانه اروپا رو ما معمولاً با چند تا کلمه کلیدی میشناسیم. یکی این که مثلا میگیم قرون وسطا یاد کلیسا میفتیم و قدرت زیاد کلیسا. یاد جنگای صلیبی ممکنه بیفتیم، اونو زیاد اسمش رو شنیدیم. کلمه های دیگه هم هست، یه خورده بیشتر بدونیم یاد فئودالیسم میفتیم که دوره‌ای که فئودالیسم تو شکل گرفت و خیلی رشد کرد و مهم شد. و یاد توی حالا یوتیوب بی پلاس مثلا ویدیوی لیگ هانسا رو دیده باشیم میدونیم که اصناف و انجمنای صنفی و تاجرا و اینا یه خورده توش قدرت گرفتن. توی این ویدیو درباره سده‌های میانه صحبت میکنیم، درباره این کلمه‌های کلیدی میگیم. ولی ما تو بی پلاس خیلی دوست نداریم اینطوری مثلا تاریخ بخونیم که بگیم داستان فئودالیسم مثلا اینه، فئودالیسم رو اینطوری بهش نگاه کنیم به عنوان یه چیز جدایی از اول تا آخر. من خودم دوست دارم همش مقایسه کنم، همش تطبیقی بخونم، همش بفهمم که خب مثلا اگه میگیم داستان اروپا این موقع اینطوری بود، فئودالیسم بود، خب چه فرقی با ایران میکنه؟ ایران چطوری بود؟ مگه آسیا چطوری بود؟ چرا اون مهمه؟ وقتی میگیم در اروپا کلیسا قدرت داشت، اون موقع ایران چه خبر بود؟ وقتی میگیم سیستم سیاسی اونجا اینطوری بود، سیستم سیاسی جاهای دیگه چطوری بود؟ تو این ویدیو هم همین کار میخوایم میکنیم. امیدوارم و تقریبا مطمئنم که شما هم از همین خوشتون میاد که اینجا هستید دیگه. قرون وسطا چیه؟ اون چیزی که بهش میگیم قرون وسطا و معمولا هم تصویر خوبی نداریم. یعنی وقتی میگیم یه چیزی قرون وسطاییه، منظورمون اینه که داغونه. میگیم این دادگاه‌های قرون وسطایی، این حکومت قرون وسطایی، این قوانین قرون وسطایی، این روابط، این جامعه قرون وسطایی، یعنی بده، یعنی واپسگراست، یعنی عقب مونده است. اصلا یه بخش مهمی از قرون وسطا میگیم دارک ایج، یا میگفتیم حداقل، امیدوارم از این به بعد دیگه بعد از این ویدیو نگیم، عصر تاریکی، عصر ظلمت، دورانی که 1-2 قرنم نیست، صحبت 10 قرنه، 1000 سال رو اینطوری بهش نگاه میکنیم. 1000 سال وقتی میگیم سده‌های میانه از قرن 5 هستن تا قرن 15. به همه این ما میگیم قرون وسطا. من یکی در میون میگم قرون وسطا و سده‌های میانه، چون هر دوتاش معموله، رایج گفتنش. و وقتی میگیم همه اینا مثلا عقب گرد بوده و واپسگرایی بوده و دارک ایج بوده و اینا، یعنی داریم میگیم در 10 قرن اولا هیچ پیشرفتی نبوده و سکون بوده و پس رفت بوده و اینا. و خب معلومه که این غلطه دیگه. این از اون ساده سازی های خیلی گمراه کننده است که انقدر تکرارش کردیم جا افتاده برامون و یه خورده کار لازمه که تصورمون رو درست کنیم، هم بفهمیم که کی بود و بعد حالا اسمش هر چی که میذاریم بدونیم که توی اون 10 قرن کجای دنیا چه اتفاقایی افتاد. تو اون 10 قرنی که گفتم از قرن 5 تا قرن 15. اولین چیزی که میخوام تو این ویدیو یادمون بمونه همینه. چرا بهش گفتن قرون وسطا؟ چون این 10 قرن بین 2 تا چیز مهم بود. میخواستن بگن دوره قبلش مهم و خوب بود که دوره کلاسیک بود، دوره بعدش هم که دوره مدرن و با رنسانس شروع میشه و اینا هم دوره خوبیه، این وسطش سده‌های میانه است دیگه، خبری توش نیست. دوره کلاسیک چیه که میگفتن خوب بود؟ دوره کلاسیک همون دوره باستانه، دوره یونان باستان و ایران باستان و روم باستان و هخامنشیان و اسکندر و اشکانیان و جمهوری روم و امپراتوری روم و دودمان خانها در چین و این دوره کلاسیک، دوره باستانه. وقتی که کی میگن این تمام شد؟ وقتی که امپراتوری روم غربی بر افتاد نزدیک سال 500 توی قرن 5، دوره باستان تمام شد، امپراتوری روم غربی افتاد، سقوط کرد. بعد 10 قرن این وسط میگیم قرون وسطا داریم، سده‌های میانه داریم. از قرن 15 دیگه با عصر اکتشاف و رفتن به آمریکا و دور زدن آفریقا از پایین و اینا دیگه وارد دوره جدیدی میشیم. حالا بسته به اینکه با چه زاویه‌ای نگاه کنیم، ولی دور و بر همون موقع هست. چرا اینطوری بهش نگاه میکردن؟ کی اصلا اینطوری نگاه میکرد که اونا قرون وسطا بودن اتفاقا نیفتاد؟ تاریخ‌دان‌ها و تاریخ نویس‌های دوره رنسانس اینطوری نگاه میکردن. میگفتن که مردم که تو این دوره خرافاتی بودن، نادان بودن،
هنر و ادبیات و آموزش و اینا هم از بین رفته بود. پیشرفت در همه زمینه‌ها متوقف بود. قبلش خوب بود ولی این وسط اینطوری شد تا بعد دوباره دوره ما شروع شد، دوره رنسانس شروع شد و ما دوباره وصل میشیم به اون میراث یونان و روم باستان و این صحبت‌ها. این عقب ماندگی 10 قرنه رو، این واپس ماندگی رو، بی‌عدالتی اجتماعی و اینا رو می‌خوایم جبران بکنیم. الان ولی خب تاریخ رو دیگه اینطوری نمی‌بینن دیگه. اولا که اصلا این نگاه خیلی نگاه اروپا محوریه. یعنی حتی اگر میشد که گفت در اروپا خبری نبود، که بود همینطوری که خواهیم دید، دنیا که اروپا نیست که. اون قرن‌های دنیا پر از اتفاقای مهمه. در همون قرن‌هاست که اسلام ظهور میکنه، که میشه امپراتوری بزرگی در زمان کوتاهی. یه طوری که واقعا هیچ وقت در طول تاریخ، نه قبلش نه بعدش، هیچ امپراتوری انقدر سریع، انقدر بزرگ نشد که امپراتوری اموی شد. بعدش عصر طلایی تمدن اسلامی رو داریم. توی همین دوره در چین عصر قدرت امپراتوری تانگ، اوج قدرت عصر طلایی چینه. و تازه تو خود اروپا هم اینطور نیست که خیلی خبرها بوده، خبرهای مهمی بوده. این فاز دوره رنسانس که این قرنهای گذشته جهل بود و تاریکی بود و حالا از دارک ایج میخوایم بیایم بیرون، برگردیم به شکوه دوران کلاسیک، این فاز درستی نیست. خیلی از تاریخ نویسا امروز میگن که این فقط یه دوره واسطه نبود، سده های میانه، یک بخشی بود از فرایند رشد تمدن غرب و خیلی هم مشارکت داشت. نه فقط به خاطر اینکه تمدن و فرهنگ از یونان و روم آمد مثلا اینا منتقلش کردن به این طرف، اتفاقات مهمی افتاد. حالا میبینیم از نظر خرافاتی بودن و نادانی مردم و اینا هم خیلی متفاوت از دوره های دیگه نیست. تفاوت داره با قبلش، بله، ولی از نظر یک تاریخ نگارایی اتفاقا داستان غرب امروز از توی قرون وسطا در آمده، از توی یک سری از نهادها و ابداعات قرون وسطا در آمده، اونجا شکل گرفته. چون مفاهیم پایه‌ای، چیزهای مهمی مثل مفهوم ملت یا سرمایه داری یا کپیتالیسم، یعنی یا دانشگاه، علوم تجربی، شهرهای امروزی، یا اصلا اینکه جامعه در قدرت شریک بشه، اینا یه چیزایی که از اون دوره شروع شدن. قدم‌های اولشون اون دوره ورداشته شد. و برای اینکه دقیق تر بتونیم صحبت کنیم درباره 10 قرن دیگه، یعنی وقتی شروع میشه ساسانیان در قدرتن، وقتی تمام میشه یک کم مونده که صفویان بیان. برای اینکه این 10 قرن رو دقیق تر نگاه کنیم، تقسیمش میکنن به دوره هایی، معمولا به 3 دوره. میگن قرون وسطای آغازین داریم، قرون وسطای میانی داریم و سده های پایانی، early middle age، high middle age و late middle age. 5 3 2 اینا رو یکی یکی ببینیم، آخرش هم یه مرور دیگه بکنیم یه طور دیگه. بعد آخر ویدیو من یه نکته مرتبط و جالبی میگم درباره تاریخ ایران که از یه نظرهایی ربطی نداره، ولی از یه نظرهایی من بدون اینکه برای این ویدیو کار بکنیم خوب و درست نفهمیده بودم این نکته رو. الان فکر میکنم این نظریه رو یه مقداری بهتر فهمیدم، نظریه ایران جامعه کوتاه مدت رو. بریم سراغ قرون وسطای آغازین. قرون وسطای آغازین سال 500 تا سال 1000، همونیه که شروعش با سقوط امپراتوری روم غربیه. فقط هم سقوط امپراتوری روم غربی نیست دیگه، یک جامعه پیشرفته و نهاددار و تا حد خوبی باسواد و اصطلاحاً متمدن شده متمدن روم، جامعه رومی مغلوب شد، حکومتش مغلوب شد، جامعهش هم از هم پاشید. در برابر کی اومد این کار رو باهاش کرد؟ فرهنگ‌های خیلی بدوی‌تر، فرهنگ‌های بی‌سوادتر، غیر شهری‌تر، از نظر اقتصادی و نهادی توسعه نیافته‌تر، قبایل ژرمنیک آمدن و روم رو انداختن. حالا نه که یه دفعه انداختن، ولی اتفاقی که چند قرن طول کشید در قرون بعد دوران کلاسیک متأخر، و بعدم انداختنش اصلا جمع شد، اون قدرت مرکزی در اروپا از بین رفت. واضح هم هست که جامعه پیشرفته ای بود که اینطوری این بلا سرش آمد. اگه میخوایم ببینیم چرا پیشرفته بود، یه نگاه به شهر روم بکنیم معلوم میشه، یک نگاه به اطراف اروپا بکنیم، جاهایی که شهرهای اروپایی واقعا هنوز ویترین دستاوردهای
مهندسی و معماری رومی ها هستند، در ظاهر و در باطن، تو شهر و در موزه ها. روم در شکل‌های مختلفش، در حالا امپراتوری روم و قبلش جمهوری و قبلترش پادشاهی و اینا 1000 سال حکومت کرده بود و بسیار میراث ماندگار و با دوامی هم داشت و داره. یعنی میراثش با پایان این دوره خودش از بین نرفت، با پایان قرون وسطا از بین نرفت. امروز هم 1500 سال بعد از اینکه امپراتوری روم غربی افتاده، میراثش هنوز ملموس و ناملموس هست. از جمله در یک سری نهادهایی و رسومی و آیینی ادامه داره. اینکه میگن روم پایتخت تمدن غربیه به یک معنی به خاطر همینه. یا از یه نظر دیگه مشهودترین شکلی که میتونیم بگیم روم ادامه پیدا کرده یک سری نهادهایش اینه که به این فکر کنین چرا مرکز کلیسای کاتولیک در واتیکان در رومه؟ چرا تا 60 سال پیش همه مکاتبات واتیکان به همون زبان لاتین انجام میشد؟ زبان رسمی کلیسای کاتولیک لاتینه. چرا؟ چون امپراتوری روم بود و این امپراتوری افتاد، سده‌های میانه شروع شد، توی همین سده‌های میانه اسلام آمد، در همین قرون وسطای آغازین آمد و سرزمین‌های شاهنشاهی ساسانی بعد از یه مدت نچندان زیادی از ظهور پیغمبر اسلام افتاد همش تقریبا دست یک امپراتوری عربی اسلامی، تقریبا همون عرصه شاهنشاهی ساسانی. بعدم سرزمین هایی که زمانی مال امپراتوری روم شرقی بود، بیزانس بود، اینا رو هم شروع کردن گرفتن. دیگه امپراتوری خیلی بزرگی شد، از سوریه و شام در شرق مدیترانه تا بالکان تا مصر و شمال آفریقا، بعدن تا اسپانیا، از این طرف تا خراسان و تا افغانستان و تا مرز هند. ولی حالا توی اروپا که هستیم همین مدیترانه، در شرق و جنوب مدیترانه گسترش پیدا کرد. توی جامعه ولی چه اتفاقی داشت میافتاد؟ توی جامعه اروپای غربی، اروپایی که قبلا دست روم بود، جمعیت داشت کم میشد به خاطر همین حمله اقوام ژرمن، به خاطر ناامنی‌های پی در پی، و کم کم همین قبایل داشتن یک حکومت‌های محلی کوچیکی شکل میدادن. اینجا امپراتوری گسترده روم با اون سیستم اداری مرکزیش که روی همه اینا تسلط داشت رفته بود. قبایل ژرمن قبایل متفاوت، حالا میگیم قبایل ژرمن، اینا واقعا ارتباطی خیلی با همدیگه ندارن، قبایل متفاوتی هستن از مردمی که حکومت مرکزی هم ندارن و اینا شروع میکنن ریزیز یه جاهایی یه چیزایی درست کردن. بریم یکم سراغ اون کلمه کلیدیایی که گفتم وقتی میگیم قرون وسطا یادمون میاد کلیسا و فئودالیسم و اینا. این یه خورده تصویرمون رو از این قرون وسطای آغازین دقیق تر بکنیم. اولش همین کلیسای کاتولیک، چیزی که تا میگیم قرون وسطا خیلی این کلیسا رو یادمون میاد. در اروپایی که قدرت مرکزی توش نیست، برای چند قرن روم با اون عظمت و قدرت افتاده و اصلا تا چند قرن قدرت مرکزی دیگری، یا به یک بیانی تا هیچ وقت دیگه قدرت مرکزی اونطوری در اروپا به وجود نمیاد. اصلا چیزی نیست که بخواد، قدرت بزرگی نیست که بخواد همه رو بگیره یا نگیره. ولی یه نهادی هست که قدرتش یه خود عجیبه، قدرت سیاسی هست ولی همیشه نیست. یه نهاد سلسله مراتبی هست که دستش هم به همه جای قاره میرسه و هی هم نفوذش رو بیشتر میکنه، ولی نه با لشکر کشی. تو مردم حرفش میره و پول از مردم میگیره و اینا، ولی مثلا سیستمش سیستم مالیاتی نیست. و این هم همین کلیسای کاتولیکه، مخصوصا از زمان پاپی به نام گریگوری اول که الان قدیس هم هست اگر اشتباه نکنم، که تشکیلات رو خیلی گسترش میده و شروع میکنه مبلغ فرستادن به سمت شمال و به سمت بریتانیا و اینا. سلسله مراتب درست میشه توی کلیسا با یک پاپی در رأس، کاردینالا، بعد اسقف‌های اعظم و اسقف‌ها و کشیش‌ها، و هم این ساختار پیدا میکنه هم دامنه کارش گسترش پیدا میکنه. صومعه هایی که اینا توش هستن دیگه فقط جای عبادت نیست، مرکز فرهنگی، مرکز آموزشی، همون جایی که کتاب میشینن مینویسن یا رو نویسی میکنن، نسخه برداری میکنن. صومعه ها چون کار کشاورزی میکنن خیلی ابداعات کشاورزی توش انجام میشه
یعنی واقعا کار فقط کار دینی نیست. بر همینم قدرت کلیسا فقط قدرت دینی نیست. وقتی این همه کار میکنه، خب کار اجتماعی هست، کار آموزشی هست، کار خیریه هست، کار مریضداری و رسیدن به فقرا و در راه مانده ها و اینا هست. این قدرتش رو خیلی زیاد میکنه، مخصوصا اینکه ژرمنا رو هم تونستن کم کم جذب کنن. شمال اروپا و شمال غربی اروپا که مسیحی شدن، قدرت اینها بیشتر هم شد و واقعا کلیسای کاتولیک بدون اینکه پادشاهی گسترده‌ای داشته باشه، قدرتش در اروپا بی‌رقیب بود تا وقتی که تا آخر قرون وسطا، تا وقتی که لوتر آمد و مثلا حالا پروتستانتیسم شروع شد و برای خود کلیسای خود قدرت خود توی قدرت مذهبیشون هم کم شد. توی بسیاری از دوره قرون وسطا خیلی خیلی نهاد قدرتمندی بود. عجیبم نیست، چون داریم درباره آدمایی صحبت میکنیم که مهارتایی دارن و امکاناتی دارن که دیگران در جامعه ندارن. یه قلمش این که باسوادن. خیلی کمن در قرون وسطا کسایی که میتونن بخونن و بنویسن. بر همین عجیب نیست که اینا هستن که مدرسه راه میندازن که اون مدرسه ها بعدن میشه دانشگاه. اینا هستن که میرن تو دستگاه اداری قدرت پیدا میکنن، قاطی حکومت میشن و بعد این تبدیل میشه به چالشی، به خاطر اینکه اینا از کلیسا هن، میرن توی دولت شروع میکنن دخالت کردن. یعنی دو تا منبع مختلف قدرت شروع میکنن سر قدرت با همدیگه یک بکش واکشی نشون دادن و کردن و مجبور میشن که برسن به یک کامپرومایز هایی، مجبور میشن برسن به یک محدودیت هایی که باید برای حوزه قدرت هر کدومشون بگذارن، چون قدرت باید تقسیم بشه دیگه. قبلا که قدرت متمرکز بود نیازی به این نبود. الان ولی لازم شده که اینا یک حقوقی رو بر خودشون تضمین بکنن تو این کشمکش. حقوقی که اول البته فقط مال کشیش هاست، فقط مال دولتی هاست. منتها مسئله مفهوم حقوقه، چون همینه که بعداً دامنش بزرگتر میشه. اول فقط مال این آدم کماست، بعد بزرگتر میشه، آدمای بیشتری رو در بر میگیره، بعد در دوران مدرن همین حقوق رو به همه زمیندارا میدن، بعد به همه مردا میدن، بعد زنا هم اضافه میکنن، بعداً جاهای دیگه غیر سفیدا هم اضافه میکنن، میشه حقوق مدنی افراد. ولی اولش همون اول با درگیری صاحبان قدرت اونجا شروع میشه و اینکه اینا نیاز پیدا میکنن که حقوقی برای خودشون تضمین بکنن تو این درگیری. صاحبان قدرت کیان؟ گفتیم کلیساه که میخواد تو کار قدرت دخالت کنه، تو کار دولت دخالت کنه. دولت هم دیگه دولت قدرت مرکزی بزرگ روم و اینا نیست، همین قدرت‌های محلی، همین شاه‌های کوچیک و بزرگی که توی مناطق مختلف هستن، همین لردها، لرد یه اصطلاح تازه بهش میرسیم، همین لردایی که حالا لرده مثلا میگه یا شاهه میگه که مقامات کلیسا رو من باید تعیین کنم، کلیسا میگه که چیچی شهر دست منه، اختیار ارتش دست منه، در امور دولتی میخواد بیاد دخالت بکنه. این کشمکش در 5 قرن قرون وسطای آغازین ادامه داره و در طول این قرنها خود این شاه‌ها، خود این اشراف، خود این لردها اینا مسیحی میشن. بعدن خب این میشه یه اعتباری برای کلیسا، قدرت کلیسا بیشتر میشه، ولی از اون طرف حالا اینا از کلیسا مشروعیت هم میگیرن، یعنی قدرت اینها هم باهاش بیشتر میشه، متوازن و متعادل با هم قوی دارن میشن. یه بار دیگه من اینو اینجا بگم، چون توی ویدیوهای دیگه هم گفتم این موضوع تخصصی من نیست، اینا منو به عنوان معلم این چیزها نبینید. من آدم کنجکاو این موضوع هستم، رفتیم یه سری چیزایی رو تحقیق کردیم و نوشتیم، حالا منابعمون هم توی توضیحات میتونیم ببینید، نتیجه اون تحقیقات رو داریم برای شما تعریف میکنیم. مثل همیشه اگر شما متخصص تر هستین و وارد هستین و میدونین یه چیزی اشتباهه، حتما لطفاً تذکر بدین. امیدواریم نباشه، ما خیلی دقت میکنیم که چیز اشتباه نباشه، ولی موضوعات برای ما موضوعای همش جدیده. طبیعت کار ما اینه که هر ویدیو داریم با یه موضوع جدیدی کار میکنیم. بگذاریم. خلاصه قدرت اینا اینطوری میشه، تهدید هم البته دارن، هم تهدیدهای داخلی هست علیهشون، هم اختلافای این دستگاه کلیسا
با کلیسای شرقی کم کم زیاد میشه. میدونیم کلیسای شرقی، روم وقتی که میگیم روم غربی سقوط کرد، روم غربی سقوط کرد. روم شرقی که قبلش جدا شده بود سقوط نکرد، اونا موندن. و اونا نه تنها حکومتشون با اینا فرق میکرد، سیستم کلیساشون هم با اینا فرق میکرد و هرچی گذشت اختلافات بیشتر شد، تفاوت‌های این دوتا کلیسا بیشتر شد. این رومی شد، اون یونانی شد و یونانی موند و ادامه پیدا کرد. خلاصه قصه ولی اینه که کلیسا توی این قرون وسطای آغازین قدرت میگیره، بدون مشکل نیستن، هم با کلیسای شرقی هم با مسلمونا. هم از این طرف داخلی کلیسا خیلی درگیر فساده و اصلا واسه اینکه به مقام پاپ برسن دیگه کار به رشوه و شکنجه و کارهای خیلی فلان اینا هم رسیده. خرید و فروش میشه، مقام های بالای کلیسا توی یه دوره هایی بدنام شدن، ولی قدرتشون قدرت زیادیه، قدرت دینی و سیاسی و اجتماعی زیادیه و خیلی از نهادهای مهم اروپا مستقیم یا غیر مستقیم بهش وصلن. بر همین بیخود نیست که وقتی میگیم قرون وسطا یاد قدرت کلیسا میفتیم. درسته، واقعا تو این دوره قدرت کلیسا زیاد شد. ولی فقط کلیسا نیست قرون وسطا. یه چیز دیگه ای که خیلی امیدوارم تو این ویدیو یاد بگیریم این فئودالیسمه. که فئودالیسم یعنی چی؟ یک نظم جدیدی فئودالیسم برای ساختار جامعه اروپا که تو همین سده‌های میانه آغازین شکل گرفت. سیستم فئودالی، حالا اسمو که بعداً براش گذاشتن، ولی واقعا اگه تاریخ اروپا رو میخوایم بفهمیم و بعدترش میخوایم ببینیم که چرا تاریخ اروپا تفاوت‌های مهمی داره مثلا با تاریخ ایران یا تاریخ چین و تاریخ روسیه و اینها، باید این فئودالیسم رو درست بفهمیم. مسیری که اروپای غربی رفت به سمت مدرن شدن و انقلاب صنعتی از دل اون نظام آمد بیرون، بعضیا میگن. و این نظام سیستمیه که تقریبا همه این 1000 سال در اروپا بود. یه جاهای بعدش هم بود، مثل روسیه دیرتر شروع شد، دیرتر هم رفت. و سیستمی هم هست که تازه بود برای اروپا، با اونی که قبلا در دوران باستان متأخر در اروپا بود فرق میکرد. در زمان سیستم دولت مرکزی رومی با اونی که بعدش آمدم فرق میکرد. با سیستمی که همون موقع جاهای دیگه دنیا بودم فرق میکرد. فئودالیسم رو چطوری میتونیم بفهمیم؟ هرم جامعه، یک جامعه سلسله مراتبی، یک جامعه هرمیه فئودالیسم. اول اینکه حواسمون باشه نقطه مرکزیش کشاورزیه، چون اقتصاد همش کشاورزیه. همش کشاورزیه دیگه، کار دیگه صنعتی به اون معنی وجود نداره تو اون دوره. و فئودالیسم خیلی دور نیست، توی سطح خیلی خیلی سادهش خیلی دور نیست از همون سیستم ارباب رعیتی که ما ممکنه باهاش آشناتر باشیم توی ایران بود و اینا، ولی واقعا فقط توی سطح خیلی ساده اینطوریه. یه خورده که دقیق تر نگاه کنیم و مخصوصا یه خورده توی هرم جامعه یه خورده بیایم بالاتر، تو رده های بالاتر، میبینیم تفاوت ها بنیادیه. برای همین به نظرم نباید بگیم فئودالیسم رو ترجمه کنیم به نظام ارباب رعیتی، چون میگیم ارباب رعیتی فکر میکنیم ما ارباب رعیتی رو میدونیم چیه، این رعیت اون اربابه، و فکر میکنیم فئودالیسم هم فهمیدیم چیه. و اون وقت در فهمیدن تاریخ اروپا خطا میریم و تاریخ خودمون هم ممکنه بعد بفهمیم، نتیجه اشتباه ازش بگیریم. فئودالیسم مال اروپاییه که بیشتر جمعیتش در روستا هستن. در شهرهای کم تعداد اروپا شغل اصلا انقدر نیست که مردم بخوام برن تو شهر زندگی کنن. شهر، بازار، تجارت، اینا چیزیه که بعدن میاد. اون چیزی که اون موقع هست روستاست و روستا هم کار کشاورزیه. و یک سری نیازایی به وجود میاد توی این جامعه‌ای که حکومت مرکزی نداره که در جواب بهش این سیستم فئودالیسم شکل میگیره و چند قرنم کار میکنه و جواب میده. تو سیستمی که شاه نیست به اون شکلی که ما میشناسیم، یا اگه هست قدرتش و برد فرمونش و اصلا کارهایی که میتونه بکنه از اون چیزی که ما از شاه انتظار داریم خیلی کمتره، به خاطر اینکه طبقات بالای هرم قدرتشون زیاده. یعنی اینا هم یه بخشی از قدرت رو دارن، با هم شریکن. این چیزی که توی جامعه ما نیست، تو در جامعه نظام ارباب رعیتی ایرانی نبوده. برای همین در سیستم فئودالیسم طبقات اجتماعی داریم
که اینا طولانی مدت توی طبقه خودشون هستن، نسلا در نسل هستن و در قدرت برای همین سهیمن. چند قرن اینا مالک زمینن تقریبا و مالک هر چیزی هن که روی زمینه، از جمله همه دهقان ها، همه رعیتی که دارن اونجا کار میکنن. ولی اینا در اتحاد با شاه هستن. در اتحاد با شاهن. از شاه چی گرفتن؟ همین زمین رو گرفتن، حق استفاده از زمین رو گرفتن. زمین، اصل قصه زمینه دیگه. داریم میگیم اقتصاد کشاورزی، ارزشمندترین دارایی اون زمان زمینه. امروز هم با این همه تکنولوژی و پیشرفت و همه چیزایی که میشه ازش پول در آورد و ثروت حساب میشه و اینا، زمین همچنان دارایی مهمی حساب میشه برای ما. ولی دیگه اون موقع دیگه ببین چه خبر بوده دیگه. اون موقعی که راههای پول در آوردن و اقتصاد و اینا خیلی متنوع به تنوع امروز نیست که. زمین منبع اصلی ثروت و قدرت. و زمین اون موقع مال کیه؟ مال شاهه. در واقع تا وقتی امپراتوری روم بود، خب زمینا مال امپراتور بود، مال سناتورا بود، نخبگان حکومتی و نظامی و اینا بود. اینا هم همه زمین داشتن. شهروندان رومی هم زمین داشتن بعضیا. بعدم خب ارتشی بود و دشمن که مثلا حمله میکرد از مرزها، اینا میرفتن با اون دشمن، ارتشی میرفت با اون دشمن میجنگید و از این دارایی امپراتوری که زمین ها باشن محافظت میکرد. الان ولی این سیستم نمیتونست کار بکنه، به خاطر اینکه اولا دشمن فقط از اون طرف مرزا نمیومد که این زمین های اینا مدام در معرض حمله اقوام جرمنی بود که دیگه لابلا بودن، تو بودن. مرزهای مشخصی وجود نداشت چون امپراتوری وجود نداشت. از وایکینگ ها تا مجارها تا دیگران همینطوری میزدن و میآمدن و میرفتن. شما اگه محافظت میخواستی، برای جان و اموال خودت محافظتی میخواستی، باید میرفتی سراغ یه کسی که نه امپراتوری که در روم نشسته که ارتشی بفرسته، چون همچین چیزی نداریم که. یکی رو میخواستی نزدیک خودت باشه، نزدیک زمین کشاورزیت باشه، بتونی به این پناه ببری و اون ازت محافظت کنه. و اون همون لرده، همون لندلورد ها هستن اصطلاحاً، که امنیت دهقان رو تأمین میکنه، در ازاش دهقان براش کار میکنه. و این لندلورد یه رابطه‌ای هم داره با بالادست خودش دیگه. اینا خدمتگزاران شاهن اصطلاحاً، vassals of the king هستن، vassals to the king هستن. ببخشید، قصری دارن و قلعه‌ای دارن و اونجا زندگی میکنن و حاکمن بر زمین‌های خودشون و آدم‌هایی که توی اون زمین‌ها هستن. و در مقابل هر وقتی که شاه کمک بخواد، اسب بخواد، سرباز جنگی بخواد، بهش میدن، چون وفادار به شاه هستن. یعنی شاه به اشراف، به نخبگان، به این دوک ها، به این کاونت ها، به این بارون ها، به اسمای اینطوری که شنیدیم و درست نمیدونیم یعنی چی، به اینا میگیم اشراف و نخبگان سیستم فئودالی، به اینا زمین میده. زمین رو حالا واگذار نمیکنه مالکیتش رو همیشه بهشون، ولی زمین مال ایناست که بتونن استفاده کنن و در واقع نسلا در نسل دست اینها میمونه. اینا در مقابل به شاه وفاداری میدن. بعد اینا در مقابل اینا زیر خودشون چی دارن؟ زیر خودشون خدمتگزارانی دارن، شوالیه هایی دارن، جنگاورانی دارن که اینا به اونا دوباره زمین میدن. اونا میشن نیروی جنگی اینا که هر وقت لازم داشته باشن شاه میفرستادشون. بعد زیر اینا دوباره شوالیه ها هستن. اینا به اون شوالیه ها حق استفاده از زمین هایی رو میدن. شوالیه ها میشن نیروی جنگی اینها. وقتی که شاه نیرو میخواد، لرد این شوالیه ها رو میفرسته براشون. زیر اون شوالیه ها صرف ها هستن، اجاره دار میگن در فارسی گاهی به اینا، که اینا برده نیستن ولی خیلی هم با برده تفاوت نمیکنن. برده نیستن چون خرید و فروش نمیشه کرد اینا رو، اینا روی زمین هستن و یه حقوقی هم دارن تا وقتی دارن کارشونو میکنن، سهمشونو میدن، همونجا هستن. ولی خب نمیتونن هر جایی میخوان برن. نمیتونن بابت کاری که میکنن حقوق کامل بگیرن. بیشتر کاری که دارن میکنن مجانیه. نمیتونن با هر کسی خواستن ازدواج کنن. لرد باید اجازه بده که ازدواج کنن. با صرف یک لرد دیگری بخوان ازدواج کنن، باید یه پولی رد و بدل بشه اینجا. این اون نظام اجتماعی که بهش میگیم فئودالیسم، که سازماندهی خودشو داره، نظم خودشو داره و بعدن هم اثر اینو تو شکلگیری نظام اجتماعی بعدی، بورژوازی و کپیتالیسم، سرمایه داری میشه دید. این هرمه که چند بار دیدیم و حالا بازم میبینیم، این خیلی ساده سیستم فئودالی رو نشون میده که
کی داره به پایینی چی میده و از پایینی چی میگیره در ازاش. و این توی همین قرون وسطای آغازین شکل گرفت که غذا زیاد شده بود و کشاورزی بهتر شده بود و این شد سیستمی در سرتاسر اروپا که داره چطوری جلو میره کار جامعهش با یک ترکیبی از چیزایی که از روم مونده که خودش حالا ترکیب سنت‌های یونانی بود و سنت‌های مسیحی بود و اینها و سنت‌ها و فرهنگ‌هایی که از این ژرمن‌ها داره میگیره. فرهنگ مختلطی اینطوری داره در اروپا درست میشه، بعدن نهادها و فرهنگ و تمدن جدید اروپایی از دل اینها در میاد، بیرون. و سوالی که اینجا پیش میاد، گفتم من دوست دارم بهش برگردم، اینه که خب این چیش خاصه؟ مگه بقیه دنیا اینطوری نبودن؟ و الان میخوایم یه خورده به این نگاه کنیم، میخوایم بریم ببینیم ایران اون موقع چطوری بود. چون لابد فرق داره دیگه، وقتی میگیم فئودالیسم مهمه، لابد با سیستمی که در ایران بود و در چین بود متفاوته. یه خورده با سیستم ایران مقایسهش بکنیم. ایران چه خبره؟ گفتیم اول قرون وسطا ایران ساسانیه، بعد ایران ساسانی سقوط میکنه و تا چند قرن همه اون سرزمین هایی که در شاهنشاهی ساسانیه افتاده دست امپراتوری های عربی اسلامی اموی و عباسی که حالا داستان اینا رو قبلا گفتیم. اما از سیستم حالا شاه و حکومت و اینا بگذریم. در پادشاهایی که این طرف حکومت میکنن، حالا چه عربی چه مخصوصا بعدتر ایرانی یا ترکی که اینجا حکومت میکنن، عمدتاً قدرت مرکزی قویه. این یک فرق بزرگه. در بسیاری از قرنهایی که در اروپا قدرت مرکزی قوی نداریم، این طرف سمت ما داریم. این فرق بزرگی. یه فرق مهم دیگه هم همین رابطه‌ایه که با زمین و مالکیت زمین داره. در ایران هم بیشتر زمین ها خب اراضی خاص است یا اراضی خالص است. حالا اصطلاح اراضی خالصه مال بعد از دوره صفویه، ولی زمین ها مال دولته. قبلتر اگه اشتباه نکنم بهش میگفتن اراضی دیوان و باز اگه اشتباه نکنم اینم یادگار دوره پیش از اسلامه، مثل سنت وقف که یادگار دوره پیش از اسلامه. زمین وقفی اصلا مال قبل از اسلام در شاهنشاهی ساسانی هم در ایران بوده، چیزایی که اصلا از سنت ساسانی وارد اسلام میشه. با زمین چیکار میکنن اینا؟ سیستمی که وجود داره سیستمی به اسم اقطاع یا تویولداری. در تویولداری هم اینطوریه که زمین مالکیتش منتقل نمیشه، مثل سیستم فئودالی که شاه زمین رو به یکی میده در مقابل ازش یه چیزی میگیره. اینجا هم همینطوریه، در مقابل باید یه کاری واسه شاه بکنه. در سیستم فئودالی بیشتر خدمات نظامی میده، سرباز و شوالیه و اینا میده. تو سیستم اتقا بیشتر پول میده. منتها تفاوت دیگه، تفاوت مهمتریه، اونم سطح اختیاراته. تو سیستم فئودالی اون لندلورد، اون لورد اختیارات خیلی بیشتری داره. اینکه چطوری اونجا رو اداره کنه، چطوری بین اینها حکم کنه، کلن زمینهاش رو چطوری بگردونه، تا حد زیادی دست خودشه. تو سیستم اتقا دولت مرکزی کنترل بیشتری داره. راحت تره برای شاه که توی سیستم اتقا یا تویولداری ایرانی بگیره زمین رو از یک کسی، با اینکه قبلا بهش داده، حالا ازش بگیره. هیچ چیزی هم نیست، واقعا چیزی جلوش رو نمیگیره، نه ازش میگیره میده به یکی دیگه. اختیار تویولدار کمتره. بعد تو سیستم فئودالی گفتیم وراثتی منتقل میشه دیگه، خیلی معمولتر و جا افتاده است که املاک منتقل بشه به پسر بزرگتر. اینم سنت مشخصه، واقعا سنت مشخصی داره. پسر بزرگتر لرد میشه لرد، وارثش. بقیه میرن حالا دنبال مسیرهای دیگه. یعنی زمین تقسیم نمیشه، زمین یک پارچه میمونه. تویول ولی چی؟ تویول یا اتقا ولی چی؟ اینطوریه که اونجا به ارث نمیرسه زمین، اصلا بر همین مالکیتش یا کنترل زمین به دست تویولدار اونقدری پایدار و بلند مدت نیست که شما بگید نسل به نسل یک چیزی اونجا شکل میگیره. شاه پس میگیره میده به یکی دیگه، قبل از اینکه خیلی وقت اصلا قبل از اینکه بخواد خود طرف بمیره میگیره اینو میذاره یه جای دیگه، زمینای دیگری بهش میده یا هیچ زمینی بهش نمیده. یا اگر ممکن بود بخواد به ارث برسه تیکه تیکه میشه زمین به ارث میرسه، یه تیکه‌شو میده به یکی، یه تیکه‌شو میده به یکی دیگه. روال معمول اینه که شاه میگه این زمین رو داشته باش تا وقتی که من میگم سالی انقدر به من بده.
من هر وقت خواستم نه تنها برت میدارم، اصلا ممکنه همه اموال خودت رو هم بگیرن. اگه دلم خواست خودت هم ممکنه بدم فلک کنن. تازه این کاریه که شاه در اروپا نمیتونه بکنه. اینا حرفا رو داریم از قول کی میزنیم؟ از قول آقای کاتوزیان میزنیم. آقای هما کاتوزیان از مطالعه تطبیقی جامعه ایران و اروپا در این دوره به این نتیجه رسیده، اینطوری که بنده میفهمم، که این که فئودال ایرانی حق مالکیت نداشت، یعنی همه مالکیت مال شاه بود، مال دولت بود، هر وقت میخواست میداد، هر وقت میخواست میگرفت. این مهمه در شکلگیری رابطه دولت با نخبگان، با اشراف جامعه. به خاطر اینکه تو سیستم ایرانی این که طرف صاحب عواید این زمین شده، این حقش نیست، این امتیازیه که شاه داره بهش میده، قدرت مرکزی داره بهش میده. برای همین شاه لازم نداره قدرتشو با کسی تقسیم کنه. شاه سفته، شاه نشسته اون بالا و اون بالا هم که میگم نه بالای هرم، در رأس هرم نشسته، در فراز هرم در واقع هست و امتیازی تصمیم میگیره بده به یه کسی، نه بهش بدهکاری داره، نه لازم قدرتی باهاش تقسیم کنه، چونه‌ای باهاش بزنه و نه اون آدم، نه اون کسی که این زمین بهش رسیده، بهره برداری از این زمین دستشه، بلند مدت اونجا خواهد بود. و چون بلند مدت نیست، انباشت ثروتی شکل نمیگیره. اصلا ممکنه تا ثروت جمع بشه شاه ازش بگیره دوباره. ببینید اصل قصه شبیه اصل این فئودالیسم و این سیستم تویولداری یا اتقاء ایرانی به هم شبیه. تو جفتش زمینایی که مال شاهه داره بلند مدت و بدون انتقال مالکیت میره در اختیار یه آدمای دیگری، ولی تفاوتاشون خیلی مهمه. انقدری که بعضی میگن اینا باعث شده نهادهای مختلفی شکل بگیره و نهایتاً دو جور جامعه مختلف داشته باشیم. آخر ویدیو بیشتر درباره این مقایسه و نتیجه‌ای که ازش میگیرن صحبت میکنیم. ولی اون داستان تفاوت حق و امتیاز که گفتم داستان مهمیه، به خاطر اینکه اونجایی که سیستم در اختیار داشتن زمین طولانی تره و موروثی منتقل میشه و به مالکیت شبیه تره، همون جاییه که بعداً قوانین مالکیت توش در میاد. وقتی هم که دارایی دیگه فقط زمین نیست، گسترده تر میشه و متنوع تر میشه، اون قوانین هم دامنه اطلاقشون بزرگ میشه. من از حق مالکیت ممکنه به حقوق دیگه هم برسم بعداً. ولی اونجایی که کنترل دولت بیشتره، اختیار این لردهای محلی کمتره، یه طوریه که چیزی که دست تو مال تو نیست، مال دولت، مال شاه، هر وقت خواست بگیرتش، امتیازیه که به تو داده، از این امتیاز حقی در نمیاد. امتیازی داده شده و هر وقت هم بخواد میتونه بگیره. و آقای کاتوزیان میگه که این تفاوتیه که پادشاهی استبدادی ایرانی داره با حتی پادشاهی مطلقه اروپایی. به خاطر اینکه استبداد از اینجایی میاد که قدرتش رو شاه لازم نیست با هیچ کس در هیچ سطحی تقسیم بکنه. چیزی دست و پاشو نبسته، هر وقت خواست میده، هر وقت خواست میگیره، هر وقت خواست گردن میزنه، نه دادگاه میخواد نه هیچی. از اشراف تا پایین همه رعیت شاهن و این الکی نیست، تصادفی نیست. این به خاطر اینه که خب قدرت مرکزی اینجا هنوز هست و در اروپا قدرت مرکزی نیست. فئودالیسم میگن یک واکنشی بود به فروپاشی امپراتوری روم و هرج و مرجی که اونجا ایجاد شده بود. گرد همایی بزرگ مردم در قالب یک سیستمی به اسم امپراتوری از بین رفته بود. اون سلسله مراتب فرماندهی و فرمانداری، فرمان برداری فرو پاشیده بود و دیگه چیزی نبود که مردم در یک نظمی نگه داره. این نظم جدید آمد، سلسله مراتبی بود مثل قبلی ولی متمرکز نبود مثل قبلی. رد بشیم از این، هم بریم حالا خود درباره قرون وسطا در جاهای دیگه صحبت کنیم، همین که ببینیم دیگه چی میشه گفت درباره قرون وسطا در اروپا. بریم ببینیم دیگه چی میشه گفت درباره قرون وسطای اروپا. یه جای دیگه که میشه فرق شرق و غرب رو حالا اصطلاحاً دید، توی کلیساست. گفتیم کلیسا خیلی قوی بود در قرون وسطا، قوی شد در قرون وسطای آغازین در اروپای غربی و درست هم هست. تو شرق چه اتفاقی افتاد برای کلیسا؟ در شرق کلیسا تا حد زیادی دست حکومت و دست دولت موند. حکومت یعنی تونست کنترل کلیسا رو نگه داره
عجیبم نیست به همون دلیلی که تونست کنترل خودش رو نگه داره، تونست کنترل خودش رو روی روم شرقی نگه داره، چون قوی بود، چون بخش شرقی خیلی ثروتمندتر بود، خیلی قدرتمندتر بود، خیلی توسعه یافته تر بود، خیلی شهری تر بود. اینا همش بخشی از این تصویر است. یه حکومت شرق خیلی، روم شرقی خیلی قوی‌تر و متمرکزتر بود. کلیساش هم از اول تحت سلطه حکومت بود، نتونست مستقل از حکومت عرض اندامی بکنه. در غرب ولی اینطوری نبود، قدرت مرکزی ضعیف شده بود، کلیسا تونست قدرتش رو و استقلالش رو بیشتر بکنه و قدرت دیگه یه جایی تقسیم شد بین کلیسا و امپراتور. وقتی میرسیم به سال 800 که قبلا هم گفتیم از مهمترین سالهای اروپا، زمان شارلمان، کارل بزرگ، اولین کسی که بعد از امپراتوری روم تونست یک حکومت یک پارچه گسترده در بخشی از اروپای غربی درست بکنه، پدر اروپا بهش میگن. تو داستان فرانسه تاریخش رو شنیدیم، یه خورده تو داستان هابسبورگ شنیدیم قصهشو. سال 800 تاجگذاری کرد شارلمانی دیگه. ایشون وقتی که تاجگذاری کرد گفت من امپراتور رومم، یعنی داشت ارجاع میداد به اون قدرت حالا فروپاشیده. با کلیسا هم تونست به توافق برسه، کلی زمین داد به کلیسای واتیکان. پاپ اومد تاجش رو گذاشت روی سر این، یعنی تاجگذاری شارلمانی به دست پاپ انجام شد. اسم امپراتوریش اصلا شد امپراتوری مقدس روم، که یعنی ما همون رومیم ولی دیگه انقدر تایید داریم از کلیسا میگیریم. بجز در اسم در واقع شباهت زیادی به اون روم نداشت، ولی رفرنس هایی که داره میده مشخصه چیه. چرا میگیم به روم شباهت نداشت؟ به خاطر اینکه دیگه اون قدرت متمرکز رو نداشت، اون سیستم دیوانی گسترده رو نداشت. واقعا امپراتوری مقدس روم همونطوری که بارها دیدیم تو ویدیوهای مختلف یک کنفدراسیون شلی بود از قدرت‌های محلی کوچکی، از اعیان و لردها و اینایی که وفادار بودن به یک کسی که بهش میگفتن امپراتور و در ائتلاف بود این امپراتور با کلیسا. امپراتوری که از کجا می اومد، چطوری موروثی بود؟ نه، امپراتورش هم اینا انتخاب میکردن. یعنی یک سری از قدرتمندها رو کسی که میخواست امپراتور بشه باید رأیشون رو به دست می آورد. در نتیجه باید یک بدبستونی با اینها میکرد که بتونه حمایتشون رو بگیره. برای همین قدرتش اصلا نمیتونست قدرت متمرکز یک پارچه مطلقی بمونه. این چرا جالبه؟ به خاطر اینکه این چیزها رو وقتی اون موقع نگاه میکردن بهش، یا الان ما به تاریخ از یه نظر نگاه میکنیم میگیم خب این نشانه ضعف قدرت مرکزی نداشتن، چه چیزی یعنی نشون میده که اینا قدرت نداشتن دیگه، ضعیف بودن. اینا ضعیف بودن، مثلا روم شرقی قوی تر بود. در حالی که همون چیزی که اون موقع نشانه ضعف ممکن بود به حساب بیاد، الان چیزیه که میگن زمین ساز رشد و توسعهشون شد. الان میگن همین تمرین تقسیم قدرت و اینکه اینا باید با هم مذاکره میکردن به یه جایی برسن، این چیزیه که باعث شد اینا به قول کتاب دالان باریک بیفتن تو دالان باریک آزادی. به خاطر اینکه شاه بود ولی شاه خیلی زیاد قدرت نداشت. این لردایی که قلعه ها و دژهای محلیشون پناهگاه مردم بود، پناهگاه دهقان ها و صرف هاشون بود، اینا خیلی قدرت داشتن. مردم از دست این اقوامی که هنوز شهری و یک جانشین و اینطوری نشده بودن، مثل وایکینگ ها، مثل مجارها، از دست اینا پناه می بردن به اینا. این لردها قدرتشون کمتر از شاه نبود، یه جاهایی اهمیتشون از شاه بیشتر بود برای مردم. و واقعا این بساط تا آخر قرون وسطای آغازین ادامه داشت، تا اینکه دیگه در اسکاندیناوی پادشاهیایی به وجود آمدن و وایکینگا دیگه به جای اینکه برن به بقیه حمله کنن رفتن اونجا مستقر شدن و اونا هم مثل قبایل دیگه به هر حال شهری شدن بالاخره، و بعدم مثلا مسیحی شدن و مسیحیت اون ارزش‌های جنگاوری اینا رو هم دیگه خیلی تشویق و تایید نمی‌کرد. شرایط آماده شد برای چیزی که الان بهش میگیم قرون وسطای میانی. قرون وسطای میانی بعد از این 500 سال اول 300 سال بود، 3 قرن تقریبا بود، و دوره‌ای که توش کشاورزی خیلی بیشتر از قبل رونق میگیره و جمعیت خیلی زیاد میشه. دوره‌ای که دیگه اون شرایط ناپایداری که توی دوره اول بود وجود نداره.
یک نظم جدیدی دیگه مستقر شده. هم تغییرات اقلیم داریم، این دوره‌ای که توش تغییرات اقلیم به بهتر شدن کشاورزی کمک میکنه. ابداعاتی هم هست توی کشاورزی، مثلا یاد میگیرن تناوب زراعی داشته باشن، 2 قسمت زمین رو بکار، یه جا رو استراحت بده. فناوری پیشرفت میکنه، خلاصه بهره‌وری میره بالا، جمعیت زیاد میشه، زمینایی که توش روش آدما دارن زندگی میکنن زیاد میشه، یعنی چون جمعیت زیاد میشه زمینهای بیشتری لازم دارن، جنگل از بین میبرن، باتلاق خوش میکنن با این آسیاب بادیایی که درست میکنن. یه جایی مثل هلند تو این دوره جای زندگی میشه، مناطق جنگلی نزدیک بالتیک هم همینطور. تو همین دوره تو داستان سیسیلی دیدیم تکنولوژی قنات رو عرب ها میارن در سیسیلی. اونجا یه چیزی اتفاق میفته بهش میگن بعضی وقتا انقلاب کشاورزی، و این فقط مال سیسیلی نیست، خیلی جاهای دیگه اروپا هم اتفاق میفته. دوره‌ایه که آدم اروپایی داره از طبیعت زندگی میگیره برای اینکه برای خودش، برای اینکه جاهای بیشتری بتونه زندگی کنه. و وقتی کشاورزی رشد میکنه محصول زیاد میشه، وقتی محصول زیاد میشه تجارت شروع میشه یا رشد میکنه، و تجارت که رشد میکنه یعنی شهرها کم کم رونق میگیرن، بازارها بزرگ میشن، قدرت طبقه جدیدی حالا کم کم قدرت میگیره به نام تاجرها. توی شهرهای اروپایی که اون دوره ساخته شدن یا مهم بودن، همیشه الان اگه برین یه نشانه هایی هست از اینکه یه گروه مهمی توی این شهر تاجرها بودن. یک ساختمونی، یه جایی، اتاق صنف چی خانه تجار، اتحادیه تجار، حتما یه نشونه های از این توی خیلی از شهرها میبینیم. دیگه یه نمونه خیلی جالبش که با هم توی ویدیو دیدیم لیگ هانساست دیگه، اتحادیه هانسا، هانسیاتیک لیگ. اون مال همین دوره است، قرون وسطای میانی، های میدل ایج به انگلیسی میگن. تو این دوره شروع میشه اتحادیه‌ای که یک سری شهرهایی که لب آب هستن تاجراشون با همدیگه یه اتحادی میبندن، از همدیگه عوارض نگیرن. و بعد دیدیم در دوره‌ای که کشوری نیست و ملتی نیست، این اتحادیه‌ای که از بالتیک هست تا از این طرف دریای شمال تا انگلیس، از نوڤگورود در روسیه امروز هست تا جنوب شرقی جزیره انگلستان و بعد از این ور شمال اروپا، دیدیم چقدر چیز قدرتمند و مهمی بود. اون موقع شاید درست نمیفهمیدیم کجای تاریخ قرار میگیره، الان بهتر میتونیم بفهمیم. این طرفم پایینترم جمهوری ونیز و جمهوری فلورانس و جنوا و فلندرز و فلندرها و خانواده مدیچی و اینا مال همین دورن. دوره‌ای که فئودالیسم هنوز هست ولی یه حکومت‌های مرکزی هم دارن سر و کله‌شون پیدا میشه. کم کم یک واحدهای جغرافیایی جدیدی دارن درست میشن که شهر نیستن، از شهر یه خورده بزرگترن. تکنولوژی که گفتیم قبلا توی کشاورزی پیشرفت کرد، در معماری هم داره پیشرفت خودش رو نشون میده، در ارتباطات هم، در کاغذ هم، در حالا دیرتر از اون ساعت مکانیکی هم. توی تجارت هم ابداعات داره میبینیم، توی این سیستم حواله از راه دور که بتونن با هم دیگه تجارت بکنن. یه چیزی که اون موقع توی اروپا آمد، شبیه سیستمی که توی ایران هم داشتیم، صرافی‌ها. توی ایران کارشون همین بود. ناصر خسرو میگه 200 تا صرافی در اصفهان بود، همین قرن 11، اونم همزمان با همینه دیگه، توی قرون وسطای میانیه. یا سیستم حسابداری 2 ستونه فکر کنم بهش میگن، دابل انتری بوک کیپینگ، اینکه یه طرف دبیت مینویسی یه طرف کردیت مینویسی. این یه چیزیه که در اروپا اون موقع اختراع شد، اون موقع ابداع شد. ببینید پیشرفت‌های تکنولوژی یه مقدارش مربوط به کشاورزیه، یه مقدارش نظامیه، یه چیزایش مال صومعه هاست، یه چیزایش مال تجارته. و این نشون میده که اینا اون جاهای جامعه هستن که داغن از نظر فنی، توشون داره اتفاقای زیادی میفته، پس ابداعات هم اونجا اتفاق میفته. 3-4 تا چیز مهم گفتیم درباره قرون وسطای میانی: رشد کشاورزی، رشد شهر، رشد تجارت و پیدا شدن سرکله قدرت‌های مرکزی کوچیک، پادشاهی‌های محلی. حالا هم پادشاهی هم حکومت‌های محلی، چون همشون پادشاهی نیستن. یه جاهایی مخصوصا در شمال ایتالیا، در میلان و در جنوا و برگامو و بولونیا و اینا، سیستما یه طور دیگه است. شوراهایی دارن مردم
انتخاب میکنن که این شوراها برای یک مدت معلومی شهر رو اداره میکنن. حالا همه اینا تو امپراتوری مقدس رومن، ولی حد زیادی از استقلال رو هم دارن و اینایی که گفتم شهرهایی هن که بسیار هم وضعشون خوبه، خیلی هم ثروتمند و پر رونق و کم کم صنعتی هستن. در همشون در کجا؟ در شمال و مرکز ایتالیا، یه جایی که سنت‌های رومی داره ترکیب میشه با سنت‌های قبایل ژرمن مثل لومباردها. اینو در قرون وسطای میانی دیگه خیلی واضح میتونیم ببینیم. یه جایی که حالا از مرکز امپراتوری مقدس هم که توی آلمان امروزه جداست، یعنی کوههای آلپی هست که محافظتی براشون درست میکنه، نهادهای دولتی قوی داره به میراث روم باستانی مقداری، و اسمبلی هایی هم داره، مجمعای عمومی هم داره، میراث همین سنت های قبایل ژرمنیک، که اینا یه سری تصمیما رو برای شهر خودشون میتونن بگیرن. این باز دوباره یک نمای تکراریه برای ما از اون تقسیم شدن قدرت بین دولت قوی و جامعه قوی، نهادهایی که قدرت رو دارن میان محدود میکنن. دوباره من مثالش رو تکرار نمی‌کنم، ولی کتاب دالان باریک رو اگر خونده باشیم قشنگ میفهمیم که اینجا داریم درباره چی صحبت میکنیم. یک حرکت فکری هم اون موقع در اروپا شروع میشه، در کلیسا شروع میشه در واقع، مکتب مدرسی. یک حرکت فکریه برای اینکه الهیات مسیحی رو آشتی بده با فلسفه‌ای که قبلتر در اروپا بود، فلسفه کلاسیک یونانی و مخصوصا سقراط. اینکه دانشگاه را میندازه کلیسا یه خورده در راستای همین حرکته. دانشگاه هم توی بولونیا مثلا یکی از اولین دانشگاه ها را میفته، در پاریس، در آکسفورد. ساینس حالا به معنی امروزی انجام نمیشه، ولی همین الهیات و حقوق و یه خورده طب و هنر و اینها هست توش و تدریس میشه. و چون یه سری از پاپا و کشیشا خیلی مخالف بودن با آثار و کتاب‌های یونان و روم و میگفتن اینا همش صحبت از خدایان میکنن و الهه ها میکنن و مطالب خیلی سکسی توش هست و اینا، ممنوعش میکردن. حتی یک بخش زیادی از میراث کلاسیک اروپا رو از بین بردن بعضی از پاپا و کلیساها، ولی بعضیاشون هم بودن نه خیلی خوششون میآمد و خیلی تحسین میکردن آثار اون دوره رو، میبردن بالای کسی مثل ویرژیل شاعر کلاسیک روم رو میبردن بالا در حد پیامبر بعضی از روحانیاشون. و خلاصه این باعث شد وسط قرون وسطای میانی یه جایی باز بشه که آثار کلاسیک و طرز فکر کلاسیک، فلسفه کلاسیک هم بیاد، و این باعث شد که توی اروپای قرون وسطای میانی یه فضایی برای دانش و برای رشد هنر به وجود بیاد کم کم. یه چیزی هم که تو این دوره خیلی کمک کرد تبادل با شرق، در واقع آمدن تکنولوژی و ایده ها از سرزمین های اسلامیه. دوره تمدن اسلامی، سرزمین های اسلامی هنوز خوبن از نظر علمی، دنیای اسلام از نظر علمی پیشرو، هنوز وضعش بد نشده، و دنیای اروپا هم داره آماده میشه برای اینکه بیشتر سراغ علوم تجربی بره، استقبال میکنه ازش، و این اتفاقای مهمیه که یک بخشایی از کلیسا هم توی زمینه سازی براش نقش دارن و پذیراش هستن. فقط هم علم نیست، هنر هم در قرون وسطای میانی خیلی وصل به کلیسا. چیز هم نیست دیگه، غیر قابل پیش بینی هم نیست. هم امکانات دست راهبه هاست، مواد چاپی دست راه هاست، سواد دست کلیساست. اونا این که دارن میخونن، اونا این که میتونن داستانهای کتاب مقدس رو بخونن و تعریف کنن، و مردم که سواد ندارن که بر مردم چطوری تعریف میکنن؟ با همین نقاشی ها، به همین زبان هنر. این یک نمونه، حالا نمونه مال قرون وسطای متأخره ولی خوبه ببینیمش چون خیلی نمونه قشنگ و بارزیه. پنجره های توی دوموی میلانه، این پنجره رنگی ها، اینا هر کدوم عظمت و شکوهی هم داره واقعا. هر کدوم این پنجره ها داره یکی از قصه های کتاب مقدس رو تصویر میکنه، همینطوری از پایین به بالا صحنه به صحنه قصه رو میگه، میره جلو. نقاشی ها و مجسمه های بسیاری از صحنه ها و شخصیت های کتاب مقدس توی این دوره شروع شدن کشیده شدن
خیلی گسترده تر از قبل. و مخصوصا معماری و معماری کلیساها یه چیزیه که چشم ما خیلی بهش عادت داره. معماری گوتیک تو این دوره شروع میشه، یه چیزی که توی کلیساهای معروف و بزرگتر میبینیم. از آسونترین انواع معماری هم هست. تشخیصش یعنی برای چشم آموزش ندیده هم خیلی آسونه، چه از تو با این شیشه رنگی های بلند و تاقای نوکتیز و اینها، چه از بیرون که دیگه خود تابلوه دیگه. معماری گوتیک دوره رنسانس بهش میگفتن گوتیک، میگفتن این اصلا مال قبایل وحشیه و مال این گات هاست در واقع، از همین ژرمن هایی که حمله میکردن به روم. ولی بعداً به این نتیجه رسیدن که اینم یک پیشرفت مهمی بوده در معماری، سبکی که در کلیسای نوتردام پاریس میبینین، در دوموی میلان میبینین، در جامع کل میبینیم، یورک میبینیم. ساختمونایی هستن که اینا حالا یه جور دیگه هم میشه نگاه کرد، ساختنشون دهه‌ها و بعضاً قرن‌ها طول کشیده. الان ما میریم، هر توریستی میره اینا رو میبینه، خب جا میخوره، واقعاً عظمت اینها میگیرتش. و ما الان آدمایی هستیم که کلی ساختمون بلند دیدیم، کلی ساخت و ساز عظیم و با شکوه و اینها دیدیم. فکر کن که 800 سال پیش، 700 سال پیش یک همچین ساختمونی وسط چنان شهرهایی چه تصویری از قدرت و شکوه درست میکرده جلوی چشم مردم. بعد به این فکر کن که چقدر پول داشته کلیسا که اینها رو میساخته. کلیسا که حالا گفتیم نمیدونم در دین قدرت، نهاد دینی قدرتمندی بود، نهاد اجتماعی قدرتمندی، نهاد سیاسی و علم و هنر. رو میبینی از نظر اقتصادی هم چقدر قوی بوده، با کلی زمین و کلی بیزنس و دامنه عملیاتش هم دیگه، حالا از آموزش تا خدمات عمومی و مدرسه و یتیمخانه و شفاخانه و دانشگاه و خیریه و همه چی. بسیار نقشش در جامعه زیاده. کمتر بخش هایی از جامعه اروپایی قرون وسطای میانی هست که واقعا کلیسا کاری به کارش نداشته باشه و توش نباشه. کلیسای کاتولیک رو داریم صحبت میکنیم. کلیسای کاتولیک جدایی بزرگش هم از کلیسای ارتدوکس تو همین قرون وسطای میانیه، از جمله سر همین قدرت پاپ و اتوریته‌ای که پاپ برای خودش میخواد. مشخصه دیگه، پاپ قدرت مذهبی نیست. تو همین دوره پاپ ها پادشاهی خودشون رو شروع میکنن با نظام سلسله مراتبی و دولت مرکزی، و انقدر قدرت میگیره که جمع میکنه مسیحی ها رو از سرتاسر اروپا، میگه بریم به جنگ مسلمون ها. یک سری جنگ شروع میشه به نام جنگ های صلیبی که بریم اورشلیم رو از مسلمون ها پس بگیریم. جنگ های حالا طولانی هست، جنگ های پر از بالا پایینی هم هست، چند قرن شلکن سفکن ادامه داره. ولی از همین قرن 11 شروع میشه. پاپ میگه نیروهای مسیحی اروپا رو متحد کنیم در اتحاد مقدسی، سرزمین های مقدسی که افتاده دست مسلمان ها بریم ازشون بگیریم. یه جایی امپراتور بیزانس میگه بیاین کمک ما که ترکان سلجوقی دارن میان جلو، میره اون سمتی. یه جایی دیگه جنگ با مسلمانان نیست، مسیحی ها میرن حمله میکنن، قسطنطنیه مسیحی اونو غارت میکنن. خیلی جنگ‌های عجیبیه. شکاف مسیحی‌ها و مسلمان‌ها رو هم زیاد میکنه، شکاف کاتولیک و ارتدوکس رو هم زیاد میکنه. آخرش هم همین جنگ‌ها یه جوری میشه مقدمه‌ای بر پایان فئودالیسم، به خاطر اینکه هی اینا میرن جنگ، لردا مجبور میشن نیرو بفرستن به جنگ، کشته بدن، کشته بشن، زمین مجبور میشن بفروشن که هزینه کنن، و اینا نهایتاً باعث میشه قدرت پادشاهی ها بیشتر بشه، چون قدرت لردا کم میشه. پادشاهی ها شهرها رو دارن، شهرها دارن رونق میگیرن چون تجارت داره رونق میگیره، لردا دارن قدرت از دست میدن چون زمین دارن از دست میدن، نیرو دارن از دست میدن، و کم کم موازنه قدرت بین اینها به هم میخوره، قدرت شاه زیادتر میشه و اروپا آماده میشه برای یک پوستاندازی مهم، و بعدش کم کم برای یک دوره‌ای از پادشاهی‌های قدرتمند مطلقه. این بعد از فروپاشی نظام فئودالیسم میاد. این حالا خلاصه قرون وسطای میانی بود. بریم یک کوچولو قرون وسطای پایانی رو هم ببینیم، چون اونم دوره مهمیه. قرون وسطای پایانی یه مقدار فازش متفاوت میشه. 200 سال تقریبا. جمعیت که گفتیم تا الان مثلا همش میگفتیم زیاد میشد، یهو کم میشه. طاعون میاد،
ویران کننده ترین همهگیری تاریخ بشر. میگن بین 30 تا 60% جمعیت اوراسیا رو این بلک دث کشته احتمالاً. معلومه چه بحران چند بعدی میشه دیگه. انقدر از اون صرف ها دهقان های پایین هرم انقدر مردن که اونایی که زنده موندن حالا میتونستن چونه بزنن، شرایطشون رو بهتر کنن، یا اصلا از زمین های لردشون برن بیرون دنبال فرصت های بهتر، یا محصول اضافی رو که در آوردن بفروشن، آزادیشون رو بخرن از لردایی که پول لازمن بودن، از این سیستم بیان بیرون و سیستم فئودالی دیگه واقعا از زیر خالی بشه دیگه و کم کم مقدمه بشه برای اینکه کلا جمع بشه از اروپا. روستاها خالی بشه، شهرها از اون طرف جمعیتش هی زیاد بشه، آدما برن تو شهری که قبلا فقط شاهها و اسقفا و صومعه ها و اینا بودن، حالا مشاغل متنوع توش برن، حالا بازار توش درست بشه، حالا دیواری و برج و بارویی و سیستم دفاعی و بعدم دیگه حالا قدرت شهرها زیاد میشه، چون پادشاه حالا یه قدرتی، یک دیگه لردی در کار نیست، قدرت پادشاهی که به شهرها حکومت میکنه زیاد میشه، نظام قضایی بر خودش درست میکنه. اینجا یه طبقه متوسط جدیدی شکل میگیری که کارش کشاورزی نیست، ابزار درست میکنه، تجارت میکنه، لباس درست میکنه، پول به بقیه قرض میده. شهر فانکشن های خودش رو هم داره دیگه. حالا بانک یه چیزی مثل بانک بعدن توش درست میشه. اتفاقای مهمی داره توی زندگی اروپایی ها میفته توی این دوره. کم کم کسب و کارهای بزرگتری میاد که پول بیشتری لازم داره، پس نهادی مثل بانک درست میشه. این طبقه متوسطی که اینطوری پولش داره زیاد میشه داره راه پیدا میکنه به طبقه قدرتمند. با پول اضافه‌ای که داره خرج لباس و غذا و ضروریاتش رو میده، حالا میره سراغ آموزش، میره سراغ هنر، اونجا سرمایه گذاری میکنه و این میشه یه بخشی از خون تازه‌ای که تزریق میشه به اروپا و بعدن رنسانس رو درست میکنه. کلیسای کاتولیک هم که تا اینجای سده‌های میانه قوی بود و تو رشد بود و اینا، دیگه تو این دوره میفته از اون قدرتش. یه مدتی اصلا منتقل میشه از واتیکان به فرانسه مرکزش، 7 تا پاپ فرانسوی و اینا داری. بعد درگیری و اختلاف توی سیستمشون و این بگه اون الکیه، اون بگه این باطله. از قبلم حالا با این پولی که اینا داشتن جمع میکردن و فسادی که زیاد شده بود، سر و صدای آدمایی بلند شده بود که میگفتن مثلا اصلاحاتی باید اینجا انجام بشه و اینا قدم به قدم، مرحله به مرحله کارو میرسونه به جایی که میشه زمینه ظهور مارتین لوتر در قرنهای بعدی. چیزی که برای من جالبه، یه چیزی که جالبه اینه که یک تایید دوباره برای اینکه هیچ اتفاق تاریخی یه دفعه نمیفته. هیچی با این تا اینجایی که من واقعا با این سواد اندکم فهمیدم، هیچ اتفاق تاریخی یه دفعه نمیفته. هر جا میخونیم یهو یه چیزی اینجا ظاهر شد، یهو یه لوتری آمد و گفتش که کلیسا اینطوری نمیتونه باشه و دیگه تاریخ عوض شد، من در جا احتمال میدم که این احتمالاً در ادامه یک روندی اتفاق افتاده. جنبش اصلاح مذهبی مسیحی هم همینطوره. توی ویدیوهای تاریخ واتیکان و داستان کالوینیسم و اینا هم دیدیم. اینا ما میگیم دوره قرون وسطا تموم شد، دوره رنسانس شروع شد، دوره مدرن شروع شد، ولی خب معلومه دیگه اینا نامگذاری‌هایی هستن که قرنها بعد انجام شدن. هیچ وقت اون موقع نیومدن بگن که این دوره حالا به پایان میرسه، از فردا قدرت کلیسا کم میشه. اینا رو اسما رو گذاشتیم که مثلا تاریخ رو بهتر بتونیم بفهمیم. بین این دوره ها که گسستی نیست، یه دفعه به هم دیگه نپریدن که. تغییرات تدریجیه، چیزای جدید به دنیا میان، چیزی مثل فئودالیسم از بین میره، ولی شاید از همه این مهمتر، از همه این چیزایی که آمد و رفت توی قرون وسطای پایانی، تغییراتی که سیستم سیاسی اروپا کرد. مهمتر از همه و ماندگارتر از همش نیشن استیت ها درست شدن، دولت های ملی. مفهوم ملت به عنوان یه چیزی در این دوره درست شد به یک معنی. مفهوم شهر وجود داشت، سیتی استیت وجود داشت، ولی نیشن استیت که واحد جغرافیایی که ما الان دنیا رو باهاش میشناسیم، مفهوم تازه مال این دوره در اروپا. مخصوصا یه سری جنگ طولانی انگلیس و فرانسه داشتن، جنگ‌های 100 ساله.
چون خاندان سلطنتی انگلیس میخواست بر فرانسه هم حکومت کنه. اصلش سر این بود در واقع، که آخرش نشد. ولی خیلی اتفاقای مهم تو این 100 سال افتاد. نتیجهش این شد که حالا انگلیس نتونست این کارو بکنه، تاش دیگه از اروپا رفت بیرون و عملاً شد جزیره‌ای جدا از خشکی اصلی. اما اصل این که این دوتا ملت از هم جدا شدن با هویت‌های مستقل از هم، دوتا ملتی که اول جنگا خیلی قاطی‌تر از این حرفا بودن، حتی خاندان سلطنتیشون فرانسه صحبت می‌کردن، این مال از نتایج این جنگ هاست. قبل از جنگ مردم وفاداریشون به همون دوک منطقه خودشون بود. وقتی این جنگا تموم میشه دنیای دیگری شده، ملت شکل گرفته، در در فرانسه، در انگلیس قدرت متمرکزتر شده. در طول جنگ بوروکراسی شکل گرفته به یه شکل جدیدی، چون مالیات باید جمع میکردن، چون ارتش باید درست میکردن، دیگه کار با شوالیه و اینا پیش نمیرفت. این نظام اداری میخواست، اصلاحات قانونی و حقوقی بعدش اومد. ترکیب این با اینکه لردا ضعیف شدن، سیستم فئودالی از بین رفته بود، دولت‌های قوی بزرگ متمرکز تازه‌ای در اروپا درست کرد. بریم کم کم ببندیم ویدیو رو. اول یه مرور ریز بکنیم همه حرفایی رو که زدیم تا بعد برسم به اون داستان ایران. گفتیم 10 قرن قرون وسطا نه همش تاریکی بود، نه همش بیخبری بود. گفتیم ساختار اقتصادی جامعه اروپا عوض شد. اول که قدرت مرکزی روم افتاد، ناامنی بود و در غیاب قدرت مرکزی دهقان‌ها که می‌خواستن امنیت بیاره. سیستم فئودالی شد جوابی برای این مشکل. توی صرف در زمین من کار کن، من لرد مواظبت هستم. سادش این دیگه. بعدم من زمین رو از شاهه میگیرم، به توی شاهم یک چیزی میدم، یک سرباز میدم، شوالیه میفرستم هر وقت لازم داشتی. بعد سیستم پیچیده تر شد، کشاورزی پیشرفت کرد، مازاد محصول زیاد شد، تجارت رونق گرفت، پول و قدرت بیشتر شد دست شاهایی که بالای هرم نشسته بودن. تا اون آمد جمعیت کم شد، نیروی کار کم شد، دهقانها شرایط بهتری میخواستن، پول میخواستن بابت کار. هرم سیستم فئودالی از زیر شروع شد خالی شدن و لرزیدن و کم کم رفت و جاشو داد به پادشاهی‌های قدرتمند محلی و منطقه‌ای. تو همین 10 قرن گفتیم کلیسا خیلی عوض شد. گفتیم از بعد از سقوط روم صومعه ها نقش مذهبی داشتن، نقش اجتماعی داشتن، در حفظ و نگهداری و رشد علم نقش داشتن. پاپ قدرت گرفت، اثرگذاریش زیاد شد، قدرت شاه رو با قدرت معنوی خودش تقویت کرد. از قدرت شاه قدرت سیاسی گرفت یا در کنار شاه قدرت سیاسی گرفت. اوج این داستان قرون وسطای میانه بود که دیگه پاپ خیلی قدرتش زیاد بود. هم توی مکاتب الهیاتی که شروع کرد میبینیم، هم شروع کردن میبینیم، هم توی لشکر بزرگی که جمع کردن و جنگ‌های صلیبی رفتن و کلیساهایی که ساختن و واقعا با اختلاف چشمگیرترین بناها و نهادهای زمان بودن. و بعدم دیدیم در قرنهای آخر قدرت کلیسا هم کم شد، فسادش هم زیاد بود. مردم هم بعد از طاعون میگفتن اگر روحانی هستی، اگر وصلی، چرا دعات نمیگیره؟ این طاعون چی میگه؟ و اون نیاز به تغییر و اصلاح هم کم کم در کلیسای واتیکان هویدا شد و قدرت اینا هم کم شد. سومین چیزی هم که تغییر و تحولش رو تو این 1000 سال دیدیم سیستم سیاسی بود، از قدرت‌های پراکنده محلی تا کم کم پادشاهی‌های محلی، آخرش بارقه‌های چیزی که بعداً شد دولت‌های ملی. این خیلی خلاصه این 1000 سال بود. 1000 سالی که توش ایران چه خبر بود؟ وقتی قرون وسطا شروع شد در ایران هنوز شاهنشاهی ساسانیه. کمتر از 2 قرن بعدش ایران میره توی اروپا، امپراتوری‌های عربی اسلامی، و تمام قرون وسطای آغازین و میانی پادشاهی‌هایی یا از عرب‌ها یا از ترک‌ها یا از اطراف فلات ایران آمدن دارن و حکومت میکنن. و تقریبا اینطوری هست تا توی قرون وسطای متأخر که مغول‌ها میان. بعد از 3 حمله حکومت مغولی داریم، یعنی دوره ایلخانی مغولی داریم در ایران. و وقتی که تموم میشه قرون وسطا، ایران در حکومت تیموریان آماده میشه با یه فاصله بعد از این برای اینکه وارد دوره صفوی بشیم در عصر مدرن.
عصر مدرن دورانی که از 1500 تقریبا میگیم شروع میشه دیگه. یعنی در بیشتر قرون وسطا، اصل حرف اینه، چکیده تاریخ ایران تو اون دوره اینه، در بیشتر قرون وسطا اینطوری نیست که تمام این سرزمین از دجله تا جیهون در حکومت یک پادشاهی ایرانی باشه. شکل گرفتن چنین حکومتی میمونه تا اول قرن 16 و به قدرت رسیدن صفویه که داستانش رو دیگه در چند تا ویدیو مفصل تعریف کردیم. این ویدیو موضوعش قرون وسطا بود و گفتیم چون از چند تا کلمه مهم داره قرون وسطا، بریم یه خورده درباره اینا بیشتر بدونیم. یکی از این کلمه ها فئودالیسم بود. بعد یادمون افتاد که یه چیزایی ما قبلا درباره تاریخ ایران خوندیم که این ربط داره به فهمیدن مفهوم فئودالیسم. این از موضوع قرون وسطا واقعا یه خورده خارجه، ولی به نظرم هیچ جا بهتر از اینجا نیست برای اینکه این حرف رو مرور کنیم. داستان چیه؟ یه کتابی توی پادکست پلاس تعریف کردیم، ایران جامعه کوتاه مدت. آقای کاتوزیان که این نظریه ایران جامعه کوتاه مدت از ایشون میاد، ایشون واضح این نظریه است. ایشون میگه من یک مطالعه تطبیقی کردم، یعنی مقایسه کردم تاریخ ایران رو با تاریخ اروپای غربی و از این مقایسه چیزایی فهمیدم. چیه داستان؟ میگه من از مقایسه این دوتا دیدم در اروپا طبقات اجتماعی مستقل از حکومت قدرت پیدا کردن که میتونن قدرت پادشاه رو محدود کنن. اون طبقه حاکمی که در اروپا هست، طبقه لندلورد ها که در اروپا هستن، دولت به اینها متکیه. در حالی که توی تاریخ ایران که نگاه میکنیم یه طبقه هستن که اونا هم اختیارات زیادی دارن، زمین رو دارن، بهره برداری میکنن، رعیت دارن اینا، ولی دولت به اینها متکی نیست. اینا هن که به دولت متکی هن. طبقات متکی به دولتن. در اروپا هرچی طبقه بالاتر باشه اتکای دولت بهش بیشتره. در ایران هرچی طبقه بالاتر باشه اتکاش به دولت بیشتره. و از این برای چی استفاده میکنه؟ استفاده میکنه که بگه که برای اینه که حکومت در ایران استبدادی بوده. به خاطر اینکه مال و زندگی و همه چیز مردم و حتی بالاترین طبقات دست دولت بوده، دست حکومت بوده، دست شاه بوده. یعنی شاهی که قدرتش رو هم از این طبقات نمیگیره، بدهی هم به اینا نداره، چیزی رو لازم نیست با اینا چونه بزنه، چون همه چی از خدا گرفته، مستقیم از خدا گرفته. شاه نماینده خداست، کاری با این طبقات نداره، که تکیه‌ای به اینا نداره. هر چی هست مال خودشه چون با خدا بسته، یا به نام فر ایزدی قبل از اسلام یا به اعتبار ذل اللهی بعد از اسلام، ولی شاه به بالا وصله، قدرت به بالا وصله و بجز خودش، بجز توانایی خودش چیز دیگری نیست که قدرتش رو محدود کنه. این متفاوته با این چیزی که داریم تو سیستم فئودالی اروپا میبینیم که پادشاهی که اونجا نشسته قدرت داره ولی قدرتش متکی به طبقاته. این طبقات قدرتش رو محدود میکنن. این یه بیان دیگه یه جاهایش از اون حرفی که توی کتاب دالان باریک خوندیم. برای این ویدیو نکته حاشیه‌ایه ولی برای من خیلی نکته اساسیه، چون توی کتاب دالان باریک آزادی چی میگفت؟ میگفت برای توسعه شما باید یه دولت خیر قوی که بتونه خیلی کارا بکنه داشته باشی، بعد یه جامعه قوی یعنی نهادهای قوی دیگری داشته باشی که بتونن قدرت اینو کنترل کنن. جامعه قوی یعنی چی؟ یعنی همین چی طبقاتی که دولت به اینا اتکا داره، دولت متکی به اینهاست. اینا یه بخشی از جامعه قوی هستن. یه بخشیش هم همون نهاد کلیساست. یه بخشیش هم چیزای نهادهای دیگه هستن که دیگه حالا گفتیم، از بعضیشون از همین سنت‌های ژرمنیک میاد. برای من خیلی جالبه وقتی که این کتاب‌های مختلفی که میخونیم به هم وصل میشه. کمک میکنه یه ویدیویی مثل این که باهاش میخوایم تاریخ قرون وسطا رو بهتر بفهمیم، اون 1000 ساله رو بفهمیم، کمک میکنه دوتا کتابی رو که پارسال و چند سال پیش خوندیمم یه خورده حالا برامون مفهومش روشن‌تر بشه. پیشنهاد میکنم این حرفای این ویدیو اگه براتون جالب بود حتما اون کتاب، اون اپیزودهای مربوط به ایران جامعه کوتاه مدت و اپیزود دالان باریک آزادی رو اگر نشنیدید حتما، اگر هم شنیدید یک بار دیگه گوش بدین و مرور کنین. دم شما گرم، مرسی که با ما هستین و کمک میکنید که ما هم این کنجکاوی ها رو